وصیت‌نامه استاد شجریان. بیرون از هر بهشت. محمد رضا شجریان، اسطوره موسیقی و آواز ایران، وصیت کرده که خارج از هر بهشتی به خاک سپرده شود. او که از مرده پرستی و استفاده سودجویانه حکومت از گورستانها آگاه بود، او که رسما اعلام کرده بود رادیو تلویزیون حکومتی حق ندارد آثارش را پخش کند، او که در آثارش اشعار ضد ارتجاعی را سوژه ترانه‌هایش کرده بود، او که مردم پاک باخته را به زاهدان ریایی ترجیح داده بود، او که همصدا با مردم فریاد مرگ بر دیکتاتور سر داده بود، در وصیت‌نامه‌اش این چنین نوشته است: من که مردم، اگر شد مرا پیش پای فردوسی به خاک بسپارید چه بهتر، و اگر نشد بیرون از هر بهشتی در جایی دوردست که کسی جز خدا نشناسد، تنها با عورت پوشی در گودالی به طول قامتم پیش چشم پدرم خورشید، به مادرم زمین بسپارید. اگر خورشید پشت ابرها باشد و ابرها ببارند، امری و مسئله‌ای نیست. 2 درخت از هر نوع که بخواهید به فاصله 2 متر بر سر گورم بکارید تا از لاشه من تغذیه کنند و بر آن درختها تا مرغ شب گم کرده آشیانه‌ای بیاساید و یا میوه‌ای داشته باشد و گرسنه‌ای را به راحت برساند و یا گلی و سایه‌ای بر رهگذر خسته‌ای هدیه کند، یا دست کم هیمه‌ای بر سرما مانده‌ای ببخشد. خاک پای مردم ایران، محمد رضا شجریان.